قسم‌های زیارت قبرها. علما زیارت قبر را به 3 قسم تقسیم کردند. یکم زیارت شرعی، دوم زیارت بدعتی، سوم زیارت شرکی. زیارت شرعی این است که انسان به این زیارت نیت میکند، آخرت را به یاد میآورد و نیت میکند که در حق آن صاحب قبر و در حق مرده ها دعا میکند. پس اگر نیت کرد و به الله در نزد مردگان دعا کرد، پس این زیارت بدعتی است. نیت کرد و از غیر الله در نزد مرده ها دعا کرد، پس این زیارت شرکی است. سوم، اگر به خاطر عبادت به سوی آن قبر سفر کند. چهارم، در زیارتش عمل اجرا کند که آن خلاف شریعت باشد. این بود نوعهای زیارت در نزد اهل اسلام. در نزد قبرها هیچ کار نکن مگر آن عملهایی که در زیارت شرعی آمده باشد.